آشنایی با محصولات نظامی جمهوری اسلامی ایران بخش دوم. این برنامه‌ها که در مورد تولیدات نظامی ایرانه به نقل از منابع داخلی و خارجیه و هیچ کدوم از موارد ذکر شده مورد تایید یا رد ما نیست. پهپادها. پهپاد ابابیل. این پهپاد کوچیک در میانه جنگ ایران و عراق در سال 1365 طراحی شد. با وجود اینکه رسما در سال 67 وارد تولید شد، ولی مشکلات زیادی داشت و از سال 69 دوباره دست به طراحی اون زدن. پهپاد ابابیل دارای ترکیبی به شکل بال بزرگ در عقب و بال کوچیک مثل کانارد ولی ثابت در جلوه و از یک موتور پیستونی در عقب هواپیما بهره میبره و از اونجایی که بدون چرخه از روی ریل فلزی که میتونه پشت یک وانت سوار بشه با کمک یک بوستر راکتی پرتاب میشه و با چسب هم فرود میاد. ابابیل دارای برد 240 کیلومتر و سرعت 300 کیلومتر بر ساعته. تا قبل از جنگ سال 2006 حزب الله 3 فروند ابابیل رو دریافت کرد که هر سه طی جنگ قبل از ورود به حریم هوایی اسرائیل توسط جنگنده‌های اسرائیلی کشف و نابود شدند. همچنین در سال 2009 نیز یکی دیگه از این پهپادها توسط F-16 آمریکایی در عراق مورد هدف قرار گرفت. ابابیل 2. ابابیل 2 از سکوهای پرتاب زمینی که روی خودرو قرار دارن قابل پروازه و از طریق چتر بازیابی میشه. عدم نیاز این پهپاد به باند پرواز برای نشست و برخاست موجب شده ابابیل 2 از قابلیت تحرک و جابجایی بالایی برای پرواز برخوردار باشه. پهپاد ابابیل 2 توسط مرکز هدایت زمینی هدایت و کنترل میشه و میتونه تصاویر به دست اومده رو به صورت آنلاین به مرکز کنترل و فرماندهی مخابره کنه. شناسایی هوایی و نظارت بر میدان جنگ، گشت مرزی، عکاسی هوایی، تنظیم تیراندازی توپخانه و اجرای عملیات‌های انهدامی از دیگر قابلیت‌های این پهپاده. برد عملیاتی این پهپاد 100 کیلومتره و ابابیل 2 مداومت پروازی 75 تا 120 دقیقه رو داره. همچنین این پهپاد میتونه تا ارتفاع 11000 پایی و با سرعت 250 کیلومتر بر ساعت پرواز کنه. این پهپاد دارای نقش انتحاری نیز هست و در چند آزمایش در نقش انتحاری وارد شده. ابابیل 3. بالا بودن قابلیت رزمی در ساخت ابابیل 1 و 2 زمینه‌ای رو فراهم کرد تا این بار طراحان این پهپاد رو در این مورد پهپاد ابابیل 3 طراحی و اجرا شد. از این پهپاد در آبان ماه سال 1393 و در رزمایش پیامبر اعظم 5 رونمایی شد که در حال انجام عملیات در فراز تنگه هرمز بود. ابابیل 3 با موتور 4 سیلندر بنزینی، مداومت پرواز 8 ساعته و قابلیت پرواز تا عمق 250 کیلومتری، دارای سرعت 200 کیلومتر بر ساعت، برد 100 کیلومتر و سقف پروازی 5000 متریه. این پهپاد از بدنه کاملا کامپوزیت برخورداره. ابابیل 3 با قابلیت‌های تصویربرداری و فیلمبرداری در شب و روز میتونه تصاویر رو به صورت همزمان به ایستگاه‌های کنترل زمینی و یا هر پلتفرم دیگه‌ای ارسال کنه. تفاوتی که پهپاد ابابیل 3 با نمونه‌های قبلی داره تفاوت‌های ظاهری رو نیز شامل میشه، چرا که این پهپاد شباهت زیادی به سایر پهپادهای خانوادگی ابابیل نداره. دارای بدنه استوانه‌ای و همچنین دارای یک بال اچ شکل یا دوگانه است. پهپاد ابابیل 3 برای فرود نیاز به چتر نداره، بنابراین در هنگام فرود آسیب کمتری به پهپاد وارد میشه. این پرنده با برد زیادی که داره کاملا از دید کاربر خارج میشه. به همین خاطر برای هدایت از ایستگاه کنترل زمینی بنا به نوع مأموریت پهپاد به صورت نیمه خودکار و یا تمام خودکار کنترل میشه. ابابیل 5. پهپاد ابابیل 5 که در رژه نیروهای مسلح در 29 فروردین سال 1401 برای اولین بار نمایش در اومد
یک پهپاد موتور پیستونی با موتور روتکس 912 یا 914 که بر اساس تصاویر مجهز به 6 بمب هدایت شونده قائم و در یک نمونه دیگه 4 موشک ضد تانک الماس بوده. اطلاعات دقیقی از این پهپاد هنوز گزارش نشده. پهپاد دارای چرخ جلوی جمع شونده است و سامانه اپتیکی اون در پشت چرخ جلو قرار داره. برای همین چرخ بسته میشه که جلوی دید رو نگیره. مهاجر. ساخت مهاجر در سال 1360 سال اول جنگ با همکاری سپاه پاسداران و دانشگاه آغاز شد و هدف از اون پرنده‌ای برای جمع‌آوری اطلاعات بود. 4 نمونه از این پرنده از سال 1361 رسما در جنگ به کار رفتن که معمولاً به 6 راکت RPG 7 نیز برای درگیری با دشمن مجهز شده و دارای سامانه هدایت رادیویی در خط دید کاربر بود که کاربر باید اونها رو با چشم میدید. بعد از استفاده محدود از مهاجر 1 در جنگ ایران و عراق، ایران بعد از جنگ دست به تست مهاجر 2 با خلبان خودکار و بدنه سبکتر زد که با کمک خلبان خودکار میتونه دور از محل وجود امواج رادیویی نیز دست به پرواز شناسایی بزنه. بعد از اون مهاجر 3 و 4 نیز وارد خدمت شدن که دارای برد بیشتری بودن و مهاجر 4 توان ارسال تصاویر گرفته شده به صورت مستقیم نیز داشت. مهاجر نیز دارای موتور پیستونی در عقب و فاقد چرخ بوده و از روی ریل شلیک میشه. مهاجر 4 این پهپاد به عنوان یک پهپاد شکاری مجهز به 2 موشک هوا به هوایی میثاق زیر بال شده. میثاق موشک پدافندیه ولی در این پهپاد برای شکار پهپاد دشمن به کار میره. مهاجر 4 فاقد چرخه و از روی ریل شلیک میشه. در واقع دارای نقش واکنش سریع تا بتونه به سرعت از روی ریل شلیک بشه و خود رو به پهپاد دشمن برسونه. مهاجر 6 این پهپاد در سال 1396 رونمایی شد و بر اساس مهاجر 4 ساخته شده که شامل یک موتور پیستونیه و از یک دوربین اپتیک دید حرارتی زیر دماغه بهره میبره. اطلاعات بیشتری هنوز از این پهپاد منتشر نشده. بر اساس این تصاویر در زیر هر بال اون 1 تا 2 بمب هدایت اپتیک قائم دیده شده که دارای برد 8 کیلومتره. معراج 504 که در حقیقت حاصل انجام تغییرات در به‌روزرسانی پهپاد معراج 214 است، میتونه محموله انفجاری 2.5 کیلویی رو تا برد 100 کیلومتری حمل کنه و از یک موتور پیستونی نیز به عنوان قوای پیشران استفاده میکنه. شاهد 136 یک پهپاد انتحاری شبیه هاروپ اسرائیلی با برد 2000 کیلومتر و کالاهایی که 50 کیلوگرم. طرار اولین پهپاد جت ساخت ایران که بر اساس پهپاد QM107 در زمان حکومت پهلوی تحویل ایران شده توسعه یافته. این هواپیما در سال 2010 میلادی رونمایی شد و به گفته تلویزیون دولتی ایران دارای برد 1000 کیلومتره. اگرچه مشخص نیست این برد با سلاح یا بدون سلاحه. شاهد 129 یکی از موثرترین پهپادهای ایرانی دارای برد حدود 2000 کیلومتر که دارای بارهای کشیده بزرگ برای مصرف سوق کمتر در ارتفاع بالاست. سایه در دسامبر سال 2012 سپاه پاسداران اعلام کرد یک پهپاد آمریکایی اسکای ایگل رو به دست آورده. نحوه به دست اومدن اون مشخص نیست ولی از قرار معلوم در آبهای خلیج فارس سقوط کرده و توسط غیر نظامیان از آب گرفته شده. آمریکا گم شدن اسکای ایگل خود رو انکار کرد و هرگز زیر بار این مسئله نرفت. ایران نیز چند ماه بعد تصاویری از خط تولید نسخه مهندسی معکوس با اسم سایه را نشون داد. نسخه آمریکایی فاقد دمه ولی نسخه تولید ایرانی دومی مثل عدد 8 فارسی داره. آرش یک پهپاد انتحاری ضد راداره.
این پهپاد دارای نقش ضد راداره و دارای کاونده غیر فعاله، ولی با در نظر گرفتن برد بالای اون که حدود 2000 کیلومتره، بدون شک یک سامانه ناوبری میان مسیر مثل GPS نیز داره تا پهپاد رو تا نزدیکی هدف پیش ببره. رعد 85 یک پهپاد انتاری که توسط ارتش ایران به خدمت گرفته شده. حماسه یک پهپاد موتور پیستونی رونمایی شده در اردیبهشت سال 1392 برای انجام عملیات شناسایی به حملات هوا به زمین که در مورد نوع سلاح اون اطلاعاتی در دست نیست. شاهد 123 پهپاد شناسایی بر اساس هرمس 450 که فاقد چرخ بوده و از یک موتور پیستونی در عقب استفاده میکنه. کمان 12 توسعه داده شده توسط نیروی هوایی ارتش که شباهت‌هایی با پهپاد مهاجم 92 داره. این پهپاد موتور پیستونی که موتور اون در قسمت عقب قرار داره با سرعت 200 کیلومتر بر ساعت و مداومت پروازی 10 ساعت قابلیت برخاست از باندهایی با حداقل طول 400 متر رو داره. غزه یا همون پروژه شاهد 149 در اطلاعات منتشر شده توسط سپاه نیوز در رابطه با پهپاد غزه اعلام شده که 3100 کیلوگرم حداکثر وزن برخاست، 35 ساعت مداومت پروازی، 35000 پا حداکثر ارتفاع پروازی و 500 کیلوگرم توان حمل تجهیزات الکترونیکی و شناسایی داره. پهپاد مهاجر 10 پهپاد سیمرغ پهپاد صاعقه. ممنونم که تا انتهای برنامه با من همراه بودید.